من در کودکی مردی معمولی بودم، با نگاهی متفاوت. هیچ کس نمی‌دانست در سرم چه می‌گذرد. تنها بودم، اما درونم جهانی پر از رنگ بود. من همیشه کارهایی را می‌کنم که بلد نیستم، تا یاد بگیرم چطور انجامشان دهم. من طبیعت را دارم، هنر و عشق را دارم. اگر اینها کافی نباشد، پس چه چیزی کافی است؟ وقتی بوم سفید با آن حماقتش خیرت می کند، فقط هر چیزی را بکوب رویش. کاش همانطور که هستم مرا میپذیرفتم. مردی پر از شورم، توان انجام کارهای احمقانه را دارم و اغلبشان را انجام میدهم و بعدش کم و بیش پشیمان میشم. کار میکردم، نقاشی میکشیدم، بارها شکست خوردم. نقاشی هایم روی دیوار ماندن بدون هیچ نگاهی. در خیابانها راه میرفتم، فرگونی پر از تابلو، هیچ کس حتی نگاهشان نمیکرد. آن شب چیزی درونم شکست، گوشم را بریدم، نه از جنون، بلکه از درد، از خفه شدن در دنیایی که صدایم را نمیشنید. در آسایشگاه تنها آرامشم بوم بود و آن شب پرستاره ترین شبی بود که کشیدم. شاید آسمان حرفهای دلم را میفهمید. گاهی لحظه هایی هست که از شور، جنون یا پیشگویی در خود میپیچم، مثل یک گوی بلوری. هیچ چیز هنری تر از دوست داشتن آدم ها نیست. عشق همیشه دشواری می آورد، اما خوبیش این است که نیرو می بخشد. مدت ها نگاه کردم به چیزهاست که تو را پخته می کند و درکت را ژرف‌تر. در دل شب وقتی همه خوابند، من با آسمان خیرم. حتی در لحظه سکوت، در درد، باز هم می خواستم فقط بکشم. شاید تا ته جانم زندگی را حس کنم. گلوله‌ای، سکوتی بلند، انگار قلبم می‌خواهد خودش را روی آسمان بکشد. و حالا بعد از مرگ تابلوهایم دیده می‌شوند. شاید من هیچگاه ندرخشیدم، اما نقاشی‌هایم برای همیشه خواهد درخشید.